این سالاد نه تنها میتونه یه میان وعده مقوی باشه، بلکه یه شام کامله. با اکوکوک همراه باشید. 1 عدد سینه مرغ و به همراه 2 حبه سیر، برگ بو، آب، نمک، فلفل سیاه و زردچوبه بذارید بپزه. نیم کیلو قارچ لازم داریم. قارچ ها رو بشورید. اسلایسی خوردشون کنید. یه قابلمه آب رو جوش بیارید. اسلایس های قارچ رو داخلش بریزید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. یه قاشق غذاخوری آب لیمو بهش اضافه کنید. اجازه بدید 5 دقیقه بجوشه. خارج کنید و بلافاصله داخل آب و یخ بریزید. به این کار بلانچ کردن میگن. و سپس خارج کنید. سه عدد هویج و پوست بگیرید. با خلال کن خلالشون کنید. هویج ها رو داخل قابلمه آب جوش بریزید. یه قاشق نمک هم بریزید. 8 دقیقه اجازه بدید بجوشه. داخل ظرف آب و یخ بریزید و سپس خارج کنید. سینه مرغی که پخته شده را از قابلمه خارج کنید. با چاقو خرد و یا با دست ریش ریششون کنید. شش عدد خیارشور متوسط رو اسلایس کنید. 1 عدد کاهو پیچ رو به صورت نواری طبق ویدئو خرد کنید. تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. داخل یک کاسه بزرگ کاهو، قارچ ها، 1 عدد کنسرو ذرت، هویج ها، سینه مرغ ریش ریش شده و خیارشورها رو بریزید.
توی یک کاسه کوچیک 2 قاشق غذاخوری پرماست، 3 قاشق غذاخوری سس مایونز، آب 1 عدد لیموی تازه، نمک، فلفل سیاه، پودر سیر، از هر کدوم 1 قاشق چایخوری. چند شاخه جعفری تازه رو خرد کنید. جعفری‌های خرد شده بریزید و مخلوط کنید. سس روی مواد بریزید و خوب هم بزنید. بهتره 1 ساعت داخل یخچال بمونه تا سس به خورد مواد بره. سالاد خوشمزه‌مون هم دیگه آماده شد. با اکوکوک به سالادات تنوع بده و یه طعم جدید رو تجربه کن. نوش جان. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.